سلام به همراهان عزیز وقت داستان. امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. من سودابه هستم و خوشحالم که در وقت داستان با همراهی شما عزیزان باب اول گلستان زیبای سعدی، باب در سیرت پادشاهان رو که شامل 41 حکایت بود به پایان رساندیم و اینک باب درویشان رو آغاز کردیم. امیدوارم ببینید و لذت ببرید. آدم‌ها همیشه درباره هم حرف می‌زنند. یکی را به زهد می‌ستایند و دیگری را به ریا متهم می‌کنند. اما آیا ما واقعاً می‌دانیم در دل دیگران چه می‌گذرد؟ روزی یکی از بزرگان در محفلی از اخلاق و سخن گفتن از مردم رو به مردی پارسا کرد و گفت: ای درویش، چه میگویی در حق آن عابد که این روزها مردم زبان به طعنه‌اش گشوده اند؟ یکی او را ریاکار می‌داند، دیگری زاهد دروغین. پارسا اندکی سکوت کرد، نگاهی آرام و بی قضاوت داشت. سپس گفت: من در ظاهر او عیبی نمی بینم و از باطنش هم خبر ندارم. چه می دانم در دلش چیست؟ و آنگاه این بیت را زمزمه کرد: هر که را جامه پارسا بینی، پارسا دان و نیک مرد انگار. ور ندانی که در نهانش چیست، محتسب را درون خانه چه کار؟ سعدی به زیبایی یادمان می‌دهد که ظاهر انسان‌ها را ببین، نه نیت پنهانشان را. هیچ کس جز خدا از درون دیگری خبر ندارد. پس پیش از قضاوت لحظه‌ای درنگ کنیم. حکایت دوم از باب دوم گلستان سعدی در اخلاق درویشان. و حالا یکی از لطیف ترین و عمیق ترین گفتگوهای میان بنده و پروردگار را از زبان سعدی شیرین سخن در حکایت دوم باب در اخلاق درویشان بشنویم. گاهی انسان در برابر خدا از عبادت خویش هم شرمنده می شود. نه از گناه، بلکه از ناپاکی نیتها، از کم عمقی ایمان و از اینکه هیچ چیز شایسته درگاه او نیست. و آنگاه تنها سخن دل این است: خدایا، مرا به آن بخش که تو اهل آنی، نه به آنچه من کرده ام. روزی درویشی را دیدم آشفته و غرق در اشک که سر بر آستان کعبه می سایید و زیر لب می گفت: ای خدای آمرزنده و مهربان، تو خود دانی که از بنده ستم پیشه و نادان چه برمی آید. من عذر خدمت خویش آورده ام که به طاعت خود امیدی ندارم. سپس چنین زمزمه کرد: عاصیان از گناه توبه کنند، عارفان از عبادت استغفار. آنگاه گفت: عابدان پاداش عبادت می جویند، بازرگانان سود کالای خود. اما من بنده نه امید پاداش دارم و نه بهای عبادت. آمده ام با دلی تهی و چشمی پر از اشک. تو چنان کن که شایسته کرم توست، نه در خور کار من. و در همان حال می گریست و این بیت را با سوز می خواند:
بر در کعبه سائلی دیدم که همی گفت و می گرستی خوش. عذر تقصیر خدمت آوردم که ندارم به طاعت استظهار. عاصیان از گناه توبه کنند، عارفان از عبادت استغفار. من نگویم که طاعتم بپذیر، قلم عفو بر گناهم کش. سعدی ما را به رازی ژرف دعوت می کند. عارف حتی از عبادت خود توبه می کند، زیرا می داند که کمال بندگی در فروتنی است، نه در فخر طاعت. اگر این حکایت از فروتنی در برابر خدا بر دلت نشست، داستان بعدی را از دست نده، جایی که هر روایت نغمه است از عشق و معرفت. برویم سراغ حکایت سوم از باب دوم گلستان سعدی در اخلاق درویشان. یکی از لطیف ترین و عاشقانه ترین مناجات هاست، گفتگویی صمیمی میان بنده ای عارف و خدای خود، سرشار از شرم، عشق و فروتنی. گاهی انسان در برابر پروردگار جز شرمساری چیزی برای گفتن ندارد، نه از ترس دوزخ بلکه از عشق بی پایان او. و آنگاه بنده‌ای چون عبدالقادر گیلانی در خاک می افتد و می گوید خدایا اگر مرا می سوزانی نابینا برانگیز تا روی نیکان را از شرم نبینم. روزی عبدالقادر گیلانی، آن مرد بزرگ و پارسای روزگار، در حرم کعبه دیده شد. صورت بر خاک نهاده بود و با چشمانی اشک‌آلود می گفت ای پروردگار مهربان، بر من ببخشای و اگر مرا سزاوار عقوبت دانسته ای در روز قیامت نابینا برانگیز تا از دیدن چهره نیکان شرمنده نگردم. سپس با صدایی لرزان و دلی شکسته زمزمه کرد روزی بر خاک عجز می گویم هر سحرگه که باد می آید ای که هرگز فراموشت نکنم، هیچت از بنده یاد می آید. در آن لحظه هر که صدایش را می شنید اشک از دیدگانش روان می شد، زیرا این مناجات نه از ترس که از عشق خالص برخاسته بود. سعدی در این حکایت راز بندگی راستین را می گوید. بندگی یعنی شرم عاشق در برابر معشوق، نه خوف گنهکار از کیفر. عبدالقادر گیلانی در نهایت فروتنی حتی از شایستگی نگاه بر چهره نیکان نیز خود را ناتوان می بیند. امیدوارم از این مناجات عاشقانه عارفان در گلستان سعدی لذت برده باشید. و اینک حکایت چهارم از باب دوم گلستان سعدی در اخلاق درویشان. این حکایت هم از زیباترین درس‌های اخلاق و بخشش است، داستانی که مرز میان زهد و محبت حقیقی را به زیبایی به تصویر می کشد. گاهی انسان را نه در لحظه دعا بلکه در لحظه دزدی می آزمایند، آنجا که حق در لباس دشمن می آید تا ببیند آیا هنوز در دل ما نوری از مهربانی باقی مانده است یا نه.
شبی دزدی به خانه پارسایی درآمد. در تاریکی همه جا را گشت و چیزی نیافت جز سکوت و فقر. دلش پر از دلتنگی و خشم شد. با خود گفت عجب، خانه‌ای تهی‌تر از این ندیدم. پارسا که صدای جنبش او را شنیده بود آرام برخاست و گلیمی را که بر آن خوابیده بود برداشت و در راه دزد انداخت تا محروم نماند. دزد ایستاد، شگفت زده به عقب برگشت. در چشمانش چیزی از خجلت و دلش از ایمان لرزید. سعدی در ادامه میگوید شنیدم که مردان راه خدای دل دشمنان را نکردند تنگ. تو را کی میسر شود این مقام که با دوستانت خلاف است و جنگ. سپس پند می‌دهد که دوستی راستین نه در چهره و لبخند بلکه در صداقت پشت سر آشکار می شود. مودت اهل صفا چه در روی و چه در قفا، نه چنان کس پست عیب گیرند و پیشت بیش میرند. و هشدار می‌دهد در برابر چو گوسپند سلیم، در قفا همچو گرگ مردم خوار. هر که عیب دگران پیش تو آورد و شمرد، بی گمان عیب تو پیش دگران خواهد برد. سعدی در این حکایت تصویری از مهربانی بی قید و شرط را نشان می‌دهد. پارسای واقعی نه تنها از دشمن نمی‌رنجد بلکه اگر او نیازمند باشد برکت خویش را نثارشان می‌کند. این یعنی ایمان وقتی حقیقی است در تاریکی هم می‌درخشد. عزیزان، در وقت داستان بمانید تا حکایت‌های عرفانی بعدی را بشنوید، جایی که هر شب نوری تازه در دل خاموشان میتابد. و اینک حکایت پنجم، درویش دروغین. گاهی همه چیز همانطور که مینماید نیست. لباس درویشی دل پاک نمی آورد و همسفری با نادان بهای سنگینی دارد. این داستان مردی است که خواست در کنار سالکان راه خدا سفر کند، اما فهمید که هر دلقی نشانه درویشی نیست. چند درویش سیاح با هم همسفر بودند، شریک رنج و راحت و همراه در طاعت و نیت. من نیز خواستم با آنان همراه شوم، اما نپذیرفتند. گفتند این چه رسم بزرگان است که از مصاحبت مسکینی چون من روی میتابید. من نه باری بر دوش شما که یاوری در خدمتتان خواهم بود. یکی از آنان گفت دلگیر مشو، این روزها دزدی به صورت درویشان برآمده، با لباس زهد و چهره فروتن در میان اهل سیرت میخزد و اعتماد میرباید. ما بیم از آن داریم که از آن گونه باشی. آنگاه گفت چه دانند مردم که در خانه کیست، نویسنده داند که در نامه چیست. و افزود عارفان را نشانه به جامه نیست، دلق تنها پوست است نه نشانه درون. در عمل کوش و هرچه خواهی پوش، تاج بر سر نه و علم بر دوش. پارسایی نه ترک جامه و بس، ترک دنیا و شهوت است و هوس. پس آنان رفتند و من با اندیشه‌ای سنگین در پیشان روان شدم. شب کنار حصاری خفتیم.
دزدی که خود را درویش جا زده بود ابریق یکی از یاران را برداشت و وانمود کرد که به وضو می رود، اما در حقیقت به دزدی رفت. پارسا بین که خرقه در بر کرد، جامه کعبه را جل خر کرد. آن نادرویش برجی را غارت کرد و در تاریکی گریخت. سپیده دم قلعه بانان به گمان دزدی همه ما را گرفتند و به زندان انداختند و ما بی گناه گرفتار ننگ او شدیم. از آن پس با خودم گفتم چو از قومی یکی بیدانشی کرد، نه که را منزلت ماند و نه مه را. و دانستم شنیدستی که گاوی در علف خوار، بیالاید همه گاوان ده را. سپاس گفتم که گرچه از صحبت درویشان باز ماندم، اما از برکت تجربه محروم نشدم. به یک ناتراشیده در مجلسی، برنجد دل هوشمندان بسی. اگر برکه‌ای پر کنند از گلاب، سگی در وی افتد کند منجلاب. سعدی در این حکایت به زیبایی هشدارمان می‌دهد ظاهر زهد نشانه باطن پاک نیست. هر که دلق پوشید درویش نشد و هر که خاموش ماند پاک دل نبود. درستی را در کردار باید جست، نه در جامه و گفتار. و اینک آخرین حکایت امشب، حکایت ششم از باب دوم گلستان سعدی در اخلاق درویشان. آدمی را نه از ظاهر عبادت که از صداقت نیت می سنجند. گاهی زهد دروغین خطرناکتر از گناه آشکار است. و سعدی در این حکایت چهره زاهدی را نشان می دهد که برای جلب نگاه سلطان خدا را از یاد می برد. روزی زاهدی را به مهمانی پادشاهی خواندند. چون بر سر سفره نشستند کمتر از آن خورد که میل و اشتهایش بود. چنان وانمود که گویا زاهدی است که به دنیا پشت کرده. سپس چون نوبت نماز رسید بیش از همه نماز گزارد و طولش داد تا پادشاه و درباریان او را پرهیزگارتر از آنچه هست بپندارند. سعدی در اینجا با طنزی تلخ میگوید ترسم نرسی به کعبه ای اعرابی، کین ره که تو می روی به ترکستان است. زاهد چون به خانه بازگشت سفره خواست تا طعامی بخورد. پسر باهوش و نکته سنجش پرسید ای پدر، مگر در مجلس سلطان غذا نخوردی؟ زاهد آهی کشید و گفت در برابر چشم آنان چیزی نخوردم که به کار آید. پسر تبسمی کرد و گفت پس نمازت را هم قضا کن که آنچه در برابر چشم آنان کردی آن هم به کارت نیاید. سعدی در پایان میگوید ای هنرها گرفته بر کف دست، عیبها برگرفته زیر بغل. تا چه خواهی خریدن ای مغرور، روز درماندگی به سیم دغل. سعدی شیرین سخن یادمان می‌دهد که عبادت برای نگاه مردم عبادت نیست. زهد واقعی در خلوت است، نه در مجلس سلطان. خدا را نمی‌توان با نقش چهره فریفت، چون او دل را می‌بیند نه دلق را. ریا ایمان را می‌سوزاند همان گونه که آتش عود را. همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم
از این حکایت ها نهایت لذت رو برده باشید و این حکمت ها ملکه روح و جانتون بشه. حالا یه نفس عمیق بکشید و آروم بگیرید و استراحت کنید و به امید فردایی باشید که روشن‌تر از امروز در انتظارتون هست. عزیزانم، منتظر کامنت های ارزشمندتون هستم تا وقت داستان با توجه به نظرات شما داستان‌های جدید رو ادامه بده. همونطور که میدونید وقت داستان علاوه بر پلیلیست های سعدی شیرین سخن، پلیلیست های شهرزاد قصه گو، کلیله و دمنه، ضرب المثل های کهن رو هم داره. ببینید و برای دوستانتون هم ارسال کنید. تنتون سالم، لبتون خندون، دلتون خوش.